دوستان عزیزم، توی این ویدیو با آموزش ساخت این گلبرگ ها برای گل اسانبورکمون در خدمتتون هستم. من از سیم باروک سایز 5 استفاده کردم. اگر به سیم دقت کنید یه حالت روکش پارچه‌ای طور لمه‌ای داره که من چون رنگ مشکی پیدا نکردم از سیم نقره‌ای استفاده میکنم، ولی حتما باید سایز 5 باشه. مورد بعدی که نیاز داریم سیمچین هست برای قطع کردن سیممون. اگه نداشتید از این قیچی هم میتونید استفاده کنید. حالا اگر که داشتید از گردکن استفاده کنید، اگه نه با نوک همون قیچی هم میتونید کارتون را بندازید. متر نیاز داریم، خطکش و همینطور 2 تا الگومون. عکس الگوها رو با اندازه های دقیقشون داخل کانال براتون قرار میدم. خب مورد بعدی که نیاز داریم رنگ اکریلیک مشکی یا رنگ پارچه مشکی و یه قلمو برای رنگ کردن این سیم هامون نیاز داریم. اگه سیم مشکی پیدا کردید این مرحله احتیاج نداره که انجام بشه. ببینید ما باید اول دور گلبرگمون رو اندازه گیری کنیم به اضافه اون مقداری که برای گرد کردن انتهای سیممون باید در نظر بگیریم. شما میتونید از هر الگویی هر شکلی استفاده بکنید، ولی روند کار به همین صورته. حالا الگویی که من اینجا دارم، من الگوهای مختلف رو نشونتون دادم که بدونید هیچ گونه محدودیتی ندارید. خودتون حتی میتونید کار رو طراحی کنید. بریم برای اندازه‌گیری دور گلبرگ. حالا شما هر مدل گلبرگی که در نظر داشتید روی میزتون قرار میدید. متر رو به صورت ایستاده دور تا دور گلبرگتون به این صورت قرار میدید. هر جا که انحنا داره در نظر میگیرید و اندازه میزنید. یک سمت شد 7 سانت، ضرب در 2 میکنم میشه 14 سانت و حدود 3 تا 3.5 سانت برای گرد کردن انتهای گلبرگم در نظر میگیرم. بنابراین من برای این الگوم 17 سانت و نیم حدوداً سیم نیاز دارم. این یکی رو هم اندازه گرفتم و مطابق اندازه‌ای که نیاز دارم شروع میکنم به تعدادی که گلبرگ لازم دارم، یعنی از هر کدوم 5 تا سیمامو میبرم. اینجوری دیگه هدر رفت سیم هم ندارم. زمانی که برش زدن تمام سیم ها به تعدادی که لازم داریم تموم شد، میریم سراغ حالت دهی گلبرگ ها. برای این کار ببینید دوستان، باید بیایم سیممون رو به شکل گلبرگ و الگوی مد نظرمون در بیاریم. سیممون رو برمیداریم، روی خطکش میذاریم و وسطش رو پیدا میکنیم. مثلا 17 سانت و نیمه، حدوداً 8 سانت و چند میل میشه وسط کارم. اینجا رو یه انحنا میدم چون طرح الگوی من قسمت بالاش منحنیه. یه منحنی که مشابه اون باشه میدم. اگه گلبرگ من به این صورت بود، قسمت بالا رو باید کاملا با ناخونم تیزش میکردم. پس با توجه به طرحتون یه انحنا میدید. اینو قرار میدم روی الگو. با دستم نگه میدارم. توی این قسمت یه مقدار فرو رفتگی داره، به این صورت حالتش میدم. دستمو میارم جلو، دوباره اینجا برجستگیشو با ناخونم بهش میدم و به این صورت طرح الگوی من منتقل میشه. دوباره این سمتو ببینید چطور من حالت میدم. چند بار که انجام بدید براتون دیگه راحت تر میشه. حالا یک مقدار تفاوت بین این حالتی که به سیم میدید با خود الگوتون یه چیز طبیعیه، ولی یه نکته مهمی وجود داره. شما باید سیمو بذارید روی الگوتون و حتما سعی کنید ارتفاع این سیمتون دقیقاً اندازه الگوتون باشه. حالا شاید شکل ظاهری و انحناش یک مقدار تفاوت داشته باشه، اشکالی نداشته باشه، ولی مثلا وقتی طول گلبرگ من 6 سانته، حتما سر 6 سانت سیمو میذارم روی هم. اندازش که کاملا چک کردم و دقیقاً اندازه الگو بود، به این صورت رو دستم نگه میدارم و قسمت پایین سیممو دور هم تاب میدم. خب حالا اگه احساس کردید سیمتون زیاده بچینید. چیزی حدود 1.5 سانت کافیه که انتها شما سیم داشته باشید. برای گرد کردن از قیچی هم میتونید استفاده کنید. به این صورت خیلی به راحتی اون سیم اضافه رو گرد میکنیم تا بتونیم که از اینجا ما دوختمون رو موقع مونتاژ انجام بدیم. من تمام سیم ها رو مطابق الگوم شکل دهیش رو انجام میدم. میریم سراغ مرحله بعدی که رنگامیزی این سیم هاست.
دوستان برای رنگ کردن خیلی کار راحتیه. شما اگر سیم مشکی پیدا کردید، حالا چون گل من مشکی بود من مجبورم چون سیم مشکی پیدا نکردم با رنگ اکریلیک میام به همین راحتی سیمم رو رنگ میکنم. منتها شما اگر که گل نقره‌ای میسازید خب احتیاج به این کار ندارید. اگه گل طلایی میخواید بسازید خب میرید از همین سیم رنگ طلاییش هم موجود هست، رنگ طلاییش رو خریداری میکنید. ولی توصیه میکنم حتما از این مدلی که روکش سیم یه حالت پارچه‌ای طور و لمه‌ای هست استفاده کنید. خیلی برای گل‌های اسانورک این مدل سیم عالی هستش. اگر حالا احیانا تو رنگبندی های دیگه هم بخواید گل بسازید میتونید با رنگ‌های مختلف حالا به رنگ مد نظرتون این سیم رو رنگ‌آمیزیش رو انجام بدید. من تمام گلبرگا رو به این صورت رنگ میکنم و روی یه سطحی قرارش میدم. اینجا من تلق دارم، روی تلقم میذارم تا کاملا خشک بشه و آماده بشه برای شروع دوختمون. حتما هم قلمتون رو بشورید که رنگ روش خشک نشه چون که قلمتون خراب میشه. بریم سراغ مرحله بعدی و آموزش دوخت گلبرگامون. عزیزای دلم حالا باید تور رو بندازیم داخل کارگاهمون. از کارگاه پلاستیکی خیلی معمولی میتونید استفاده کنید. توری که استفاده کردم یکی از معمولی ترین تورهایی هست که توی خرازی ها و پارچه فروشی ها هست. خصوصیتی که داره یک کم آهار داره، خیلی کم از دو طرف کشش داره و تور نسبتاً مقاومیه. دقت کنید تورتون خیلی شل نباشه و تور ژپن که یه تور خیلی سفت و محکمیه به هیچ عنوان استفاده نکنید. تورتون همین خصوصیاتی که گفتم رو باید داشته باشه، یه مقدار آهار داشته باشه. اصطلاحاً به این تورا تور پنجره میگن، یعنی همون تورایی که تو فصل تابستون میزنیم به پنجره. خب از اطراف ما کاملا تور رو میکشیم، کارگاه ها روی سطح میز قرار میدیم، با دستمون که روش بکشیم متوجه میشیم که تور در وضعیت کشیده قرار داره یا هنوز شله. مدام چند بار میکشیم، پیچش رو سفت میکنیم تا کاملا تور ما در وضعیت کشیده باشه. بعد از اون نوبت نصب این فریما و گلبرگ هایی هست که ما درستشون کردیم و رنگامیزیشون رو انجام دادیم. با یه چیدمانی توسط سوزن تهگرد باید اینا رو در ابتدا روی کارگاهمون فیکس بکنیم با فاصله های حالا یه مقدار کم تو فشرده ترین حالتی که میتونید برای اینکه سرعت کارتونم بالاتر باشه. به این صورت به راحتی با 2 تا سوزن تهگرد به صورت موقت روی سطح کارگاه فیکسشون میکنید. من تمام گلبرگا رو به این ترتیب فیکسشون میکنم تا ادامه کار رو داشته باشیم. خب حالا توی این مرحله باید بریم سراغ دوخت این سیم ها روی کارگاهمون. برای این کار من از نخ دوک استفاده کردم. حالا شما از نخ ابریشم سایز 2 به صورت دولا میتونید استفاده کنید. من سوزنم رو دولا نخ کردم و در واقع شده 4 لا نخ، چون احتیاج دارم یه مقدار نخ من ضخامت داشته باشه. انتهای نخم رو یک اندازه میکنم، به این صورت یه گره حسابی و محکم میزنم و قسمت اضافی نخ رو میچینم. حالا باید در ابتدا نخم رو روی کارگاه هم فیکس کنم. خوب دقت کنید که من چی کار انجام میدم. چون چشمه های تور درشته ممکنه که خب اگه به حالت عادی بدوزم این گره از داخل تور در بره. سوزنم از کنار سیم و قسمت پایین خارج میکنم، از این طرف سیم دوباره میبرم داخل کار و یک بار از وسط این گره، یعنی از بین این 4 لا نخ، سوزنمو به این شیوه رد میکنم و حالا وقتی که نخمو بکشم دیگه به هیچ عنوان گره من در نمیره و در واقع اینجا یه اتصال اولیه برقرار میشه. حالا باید دور تا دور این سیمو به این روشی که توی فیلم میبینید دقیقاً هر بار مماس با سیمم سوزنم میاد بیرون، از اون طرف مجدد مماس با سیمم سوزنم میره داخل کارم. به فاصله های 1 تا 2 میلیمتری این دوخت رو دور تا دور تمام گلبرگامون انجام میدیم. وقتی که خوب تماما کار ما فیکس شد میریم سراغ تزیینات داخلی. در انتها هم یه دونه گره میزنیم، نخمون رو میچینیم
و من توصیه میکنم رو گره انتهایی حتما یه قطره چسب جواهردوزی بزنید تا اینکه خیالتون راحت باشه که کارتون محکم هست. من تمام گلبرگا رو میدوزم و آماده تزیینات داخلیش میکنم. بعد از اینکه دوخت دور کارمون تموم شد، حالا باید گره انتهایی کارمون رو بزنیم. برای زدن گره نخ و سوزن رو میبریم پشت کارمون. من کار رو برگردوندم تا از قسمت پشت گره بزنم. به این صورت یه حلقه ایجاد میکنیم و سوزن از داخل حلقه رد میکنیم. این 3 تا نخ رو همزمان میکشیم و گره رو هدایت میکنیم به انتهای کارمون. به این ترتیب با انتهای کارمون گره میفته. من یه بارم از داخل گره نخم رو رد کردم که دیگه مطمئن تر باشه. نخمون رو بعد از اینکه چیدیم میتونیم همونطور که گفتم یه قطره چسب جواهردوزی روی گره بزنیم تا از باز نشدنش به طور کامل مطمئن بشیم. اگر که این کارم نکنید هیچ مشکلی پیش نمیاد، فقط گره‌تون رو خوب محکم کنید. خب بریم سراغ دوخت تزیینات داخلی گلبرگمون. من برای این مدل به این صورت عمل کردم که وسطش سنگ متری تیکه دوختم و 2 طرفش یه دوخت تزیینی با ملیل شکسته انجام دادم که شما میتونید هر مدل که خودتون دوست دارید دوخت رو انجام بدید با هر متریالی که موجود دارید. برای گلبرگ دیگه من به این ترتیب دوختای نامنظم و کریستال سایز 2 استفاده کردم. خب برای شروع دوخت این گلبرگمون ما در ابتدا مرکز کارمون رو خیلی یه خط ظریف به صورت مستقیم چسب میزنیم تا انتهای کارم نمیریم. بعد یه تیکه سنگ متری که اندازه اینجا باشه در نظر میگیریم، میذاریم روی این قسمت چسب خورده و از قسمت پایین سنگمون رو میچینیم. کاملا اجازه میدیم چسبمون خشک بشه که نخ و سوزنمون یه موقع چسبی نشه، چون که کارمون رو خیلی سخت میکنه. برای تزیینات داخلی هم من باز از نخ دوک استفاده کردم. این بار سوزنم رو به صورت دولا نخ کردم. طبق آموزش قبلی که داشتیم به این ترتیب من نخ و سوزن رو رد میکنم و از زیر کار سوزنم رو از مابین گرم رد میکنم تا گرم کاملا فیکس بشه. حالا شروع میکنم بند اول سنگ متری دوختش رو انجام میدم. دقیقا مماس با سنگ متری سوزنم رو خارج میکنم. از اینجا به بعد یکی در میون این بندای بین سنگ متریمو به این ترتیب کوک میزنم تا برسم به قسمت بالای کارم. وقتی رسیدیم قسمت بالای کار، حالا از کنار سنگ متری من کوک میزنم، نخم و مجدد میارم میرسونم به قسمت پایین کارم. وقتی که لب سنگ متری این کار انجام بدید اصلا زیاد دیده نمیشه و مشکلی هم پیش نمیاد. دوباره به قسمت پایین که رسیدیم من یه رگ برگ میدوزم به سمت بالا، یکی این سمت یکی اون سمت، چون توره اصلا مشخص نمیشه که نخ ما از زیر رد شده یا از رو. همینطور که توی تصویر میبینید کوک ساده میزنیم تا هر جایی که حالا دوست داریم و پیش میریم. یه رگ برگ میدوزیم. به قسمت بالا که رسیدیم دقیقاً باید از روی همین خطی که کوک زدیم برگردیم به قسمت پایین کارمون. اما تو مسیر برگشتمون وقتایی که سوزنمون روی کاره 1-2 تا ملیل شکسته وارد نخمون میکنیم تا یه شاین کمی به کارمون بده. باز هم میگم تزیینات داخلی این گلبرگ ها کاملا اختیاریه. شما با سلیقه خودتون و متریالی که دارید میتونید هر نوع دوخت و تزیینی برای قسمت های داخلیش استفاده بکنید. به همین ترتیب تمام این مدل گلبرگمون تزییناتش رو انجام میدیم و میریم سراغ دوخت گلبرگ مدل بعدیمون. مدل بعدی به این صورت دوختش انجام میشه. یک سری خطوط نامنظم و کریستال سایز 2 من استفاده کردم. این دوخت یه مقدار پرکار هست ولی من چون دوستش داشتم انجام دادم. شما میتونید از هر مدل دوخت جایگزین دیگه استفاده کنید. گلبرگ هم همونطور که میبینید کاملا انعطاف پذیر هست.
خب دوستان، برای دوخت این طرح ما میایم همونجوری اول نخمون و گرش رو درگیر میکنیم، بعد شروع میکنیم یک سری خطوط نامنظم به شیوه همون کوک زدن معمولی روی کارمون اجرا میکنیم. وقتی که سوزنمون بالاست یه دونه کریستال سایز 2 میندازم و دوختمون به صورت کوک روی سطح کارم ادامه میدم. این دوخت تمام زیباییش به اینه که به صورت نامنظم انجام بشه و غیر از این دیگه نکته خاص دیگه ای نداره. کل سطح گلبرگ رو به همین روش پر میکنیم. تمام 5 تا گلبرگ بعدیمو به همین شیوه تزییناتش رو انجام میدم و آماده میکنم. حالا نوبت اینه که گلبرگایی که دوختشون تموم شده از داخل کارگاه خارج کنیم و دوربریشون رو انجام بدیم. من انتهای تمام گلبرگامو چسب جواهر دوزی هم زدم که دیگه کامل خیالم راحت بشه. تو رو از کارگاه خارج میکنیم با یه قیچی بزرگتر. اول یکم گلبرگا رو دورش رو برش میزنیم و یکم سبکشون میکنیم. بعداً باید با یه قیچی که یه مقدار ظریف‌تره و نوکش هم کاملا تیزه به این صورت دوربری کارمون رو انجام بدیم. تو این مرحله خیلی دقت کنید که یه موقع زیاده از حد برش ندید و گلبرگتون خراب نشه. در همین حد که حالا یه خورده تو اطرافش بمونه اوکی هست و مشکلی نداره. تمام گلبرگا رو به این صورت دوربریشون رو انجام میدیم. همونطور که توی تصویر میبینید تمیزی دور کار رو میتونید که ببینید اینجا. من داخل کارگاه هم دوباره یه دونه تور انداختم و میخوام کارم رو مونتاژ کنم. یه تیکه نمد دایره‌ای به قطر حدودی 3 سانت برمیدارم، برش میزنم و وسطش یه 5 ضلعی که حدود ضلعاش هر کنوم حالا 7-8 میل تا 1 سانت هست میکشم. چون گل من 5 پره یه 5 ضلعی میکشم. شما اگه 6 پر بود گلتون یه 6 ضلعی باید بکشید، یا 4 پر بود یه مربع بکشید که بدونید گلبرگتون رو کجا باید نصب کنید. به این صورت این تیکه نمد رو روی تورم چند قطره چسب زدم که فقط فیکس بشه بتونم دوختم رو انجام بدم. دوخت گلبرگا با نخ 4 لا انجام میشه. این مدل گلبرگمون برای وسط گلمونه و این مدل برای ردیف زیری گلمون هست. ببینید این نمونه آماده شده است. این طرح ما رو قرار میگیره و این طرح هم زیر این گلبرگا قرار میگیره. بنابراین این مدلم رو برمیدارم روی این ضلعایی که کشیدم قرار میدم. به پشت و روی گلبرگتون دقت کنید، یه موقع برعکس مونتاژشون نکنید. گره رو روی کار قرار میدم چون میره ما بین دوختم و دیگه دیده نمیشه. حالا وقتشه که دور این حلقایی که ایجاد کردیم با نخ 4 لا خیلی خوب و محکم کوک بزنیم. تک تک گلبرگا به همین صورت روی کارمون مونتاژ میشه. دقت کنید فاصله بین گلبرگا تقریبا باید یکسان باشه. به این ترتیب من تمام دوخت این گلبرگا رو انجام میدم و میریم سراغ ردیف بعدی. خب دوستان، حالا باید ردیف بعدی رو گلبرگاشو به همون شیوهی که گفتم با نخ و سوزن روی کارمون فیکس کنیم. اگه این حلقه ها روی همدیگه هم بیاد باز هیچ اشکالی نداره، چون مرکز کار ما قراره بعداً با متریال مختلف کاملا پر بشه و اصلا اینا به هیچ عنوان دیده نمیشه. به همین ترتیب اینا رو هم کاملا روی کارم فیکس میکنم. مرحله بعدی باید پرچم گلمون رو دوختش رو انجام بدیم. نکته دیگه وجود نداره، فقط توصیه میکنم خیلی خوب دوختشون رو انجام بدید تا شل نباشن روی کار.
عزیزای دلم، بعد از اینکه گلبرگا روی کار کاملا فیکس شد، حالا ما باید مرکز گلمون رو با متریال مد نظرمون پر بکنیم. من اینجا کاری که قبلا اجرا کردم و از نزدیک به شما نشون میدم. با انواع کریستال، منجوق و ملیله میتونید مرکز کار رو پر کنید. من برای این نمونه پر استفاده کردم. بعد فیکس کردن گلبرگا اومدم پرا رو به اندازه های 1 سانتی برش زدم، دور کار رو به حالت دایره وار چیدم، کوک زدم. بعدش اومدم این کریستالا رو توی مرکز کارم دوختشون رو زدم. برای مرکز کارم کاملا سلیقه‌ایه، یعنی از هر متریالی که دارید استفاده کنید. من اینجا انواع کریستال سایز 4 و 6 و 2، یه مقدار ملیله صاف و منجوق درشت داشتم، از اینها استفاده میکنم. شما هر چی که داشتید و هر چی که به سلیقتون نزدیکتر بود میتونید استفاده کنید. دوخت مرکز کارم به این صورت شروع میکنم. با نخ 4 لا هم حتما کار میکنم که متریالم محکم باشه. خب به این دوخت همونطور که میدونید میگن تک دوزی، یعنی باید به این حالت دونه دونه متریال رو روی سطح کارم دوختشون رو انجام بدم. هیچ نکته خاصی نداره، ولی برای اینکه دوخت بهتری داشته باشید توصیه من اینه اول بیاید متریال درشت‌ترین سایز متریالی که دارید، اینجا برای من کریستال سایز 6 به صورت پراکنده درشت‌ترین متریالتون رو بدوزید. وقتی دارید میکشید پایین نخ و حتما این بالا کریستال رو کنترل کنید که نخش نپیچه، بعدا ممکنه که شل بشه رو سطح کارتون. بعد از اینکه درشت‌ترین متریالتون رو دوختش رو انجام دادید، حالا میایید مابینشون رو با متریال کوچیکتر دیگه‌تون پر میکنید. میتونید با منجوق ریز به صورت مثلا 5 تا 6 تایی توی نخ بندازید و با فاصله 3-4 میلی ببرید توی کارتون. اونم یه دوخت خیلی خوشگلی میده. خب بعد از اینکه دوخت مرکز کارمون به این ترتیب تموم شد، من یه سری ملیله رو به صورت ایستاده یه دونه منجوق سرشون زدم و به صورت ایستاده دوختشون رو انجام دادم و دوخت قشنگی هم هستش. بعد از این کار میایم کار رو از داخل کارگاهمون خارج میکنیم، تور و پشت کارمون به این صورت جمع میکنیم و میبریم. تورهای اضافی رو هم با قیچی سعی میکنیم تا جایی که ممکنه بگیریم و مراقب باشید که یه موقع دوختتون رو نچینید. به این ترتیب کار ما آماده میشه. ببینید لزوما نباید که این کار رو شما خمیده کنید، همینجوری ممکنه یه جایی به همین صورت فلت هم بخواید استفاده کنید، یا نه اگه دوست داشتید میتونید گلبرگا رو به هر حالتی که سلیقتون بود و مناسب اونجایی که میخواید از گلتون استفاده کنید میتونید حالت بدید. اگه شما احیانا از سیم سایز 4 یا 3 که نازکتر هستن استفاده کنید، همچین ایستایی رو به هیچ عنوان نخواهید داشت. میتونید وسط کار رو بیارید بالا، دور کار رو به این صورت خمیده کنید، یا همون گلبرگای وسط کار رو باز اونا رو هم خمیده کنید روی گلبرگای زیرین. میتونید 3 ردیف حتی گلبرگ بدوزید. اینا دیگه کاملا سلیقه‌ایه. با اون سیمی که در ابتدای معرفی متریال بهتون گفتم، شما همچین ایستایی فوق‌العاده‌ای توی گلتون خواهید داشت. هر حالتی هم که بخواید به گلتون میتونید بدید. اگه دوست نداشتید دوباره میتونید حالتش رو عوض کنید. به هیچ عنوان هیچ مشکلی برای گل پیش نمیاد. این گل ها آماده شدن تا روی یک لباس دیزاین بشن. من 2 تا به این صورت آماده کردم. یه گل 4 پر یکم بزرگتر آماده کردم و در کنار اینا برای اینکه دیزاینش روی لباس قشنگ‌تر شه من 5 تا برگ آماده کردم که دوخت برگا هم مثل گلبرگا بود. دورشو دوختم، مرکزشو همینطور که میبینید با کوک تا بالا رفتم. تو مسیر برگش ملیله شکسته کار کردم. رگ برگ ها هم به همین صورت اجرا شده. این برگ ها هم میخوام که دور و بر این گلا برای دیزاین ازشون استفاده کنم. شما میتونید توی شکل‌های مختلف این برگا رو تهیه کنید، حتی مثلا 2-3 تا برگ متفاوت.
و روی کارتون دیزاین کنید. امیدوارم که از این آموزش هم استفاده کرده باشید و بتونید کارهای خیلی خوشگل با رنگمندی خوشگل بسازید و حالا روی تل، روی کت، روی لباس مجلسی، روی هر جایی که دوست دارید اونا رو دیزاین کنید و ازشون استفاده بکنید. یادتون باشه هنر محدودیت نداره. شما اصول کار رو یاد گرفتید، با ذهن خلاق خود